کردید. دست شما در خانم معلم، خانم مهندس، خانم دکتر. دارو اسم دختره؟ پسره. ولی یه دختره. Iran Discovery. شما معلم شنا خیلی میدونه پول تو چیه. عزیز زرنگی خیلی خوب. حالا ناخون‌ها قبول نیست. قبوله؟ به افتخارش یه دست بزنید. بفرمایید. به خیلی لطف کردید. دست شما در خانم معلم، خانم مهندس، خانم دکتر معلم شنا. خب بریم دو تا از دختر خانم ها اینجا داوطلب شدن. یه لحظه بیام بالا. صدا انشالله. نه جهان رو بچه هستی افر و شما عرصواری خب بفرمایید شعرتون رو بخونید و ما همه خود رو عرصون بگذرد شبانی که از ماهای سر نباشه بس میاید Iran Discovery. شیرین نره
تکه نره Iran Discovery. Iran Discovery.
Iran discovery. استاد براتون بیرون برخورن Iran discovery. Iran discovery. از اینا آها پدر دیگه چرا اینگه داری؟ همون نوری چند لاجی؟ 400 تا همسر دیگه میدونی الان روش کنی پاسه نمیسه الان نمیدونم رفته خدا خیلی اصلا میرسه
Iran discovery. Sinemasını açtı bize bir. Dünya, sinema.